با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض درایو دستگاه دل N40C رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و باتری رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت. درایو ما در این قسمت قرار داره که به وسیله این پیچ به مادربرد متصل شده که من ابتدا این پیچ رو باز میکنم. درایو این مدل دستگاه ساتا اسلیم 12.7 میلیمتر هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ درایو به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنم به این صورت. من الان میتونم درایو جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.